اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنوا أرضك طوعا وتمتعوا فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. شد ماه عزا خبر زیار نیامد بر منتظران وعده دیدار نیامد. ای کاش که با منتقم امسال بگوییم ای اهل حرم میر و علمدار نیامد. یا ابن الحسن یا ابن الحسن صلوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقني فهو يهدين وهو الذي هو يطعمني ويسقين. الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقين. وإذا مرضت فهو يشفين. والذي يميتني ثم يحيين. الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقين.
وإذا مرضت فهو يشفيني والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واجعلني من ورثة جنة نعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون
الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدريك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العلي العظيم صلى الله على محمد وعلى محمد على محمد وعلى محمد صلوات محمد سلامتی و تعجیل فرج آقا امام الزمان صلوات عجل فرجهم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا صلوات أزور سيدي ومولاي ومعتمدي ورجائي ذخري وذخيرتي في آخرتي ودنياي مولاي ومولى الثقلين ونور العينين أبي عبد الله الحسين عليه السلام زيارة مني ونيابة من والدي وأخواني وأخواتي وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات خصوصا مولاي صاحب العصر والزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف قربة طاعة إلى الله تبارك وتعالى أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام وجعلنا وإياكم من الطالبين بثاره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن السيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلأن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولأن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولأن الله أمة قتلتكم، ولأن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشيائهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله، إني سلم لمن صالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله ابن مرجانا، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله شمرا، ولعن الله أمة نسرجت وألجمت وتنقبت لقتالك. بأبي أنت وأمي لقد عظم مصابي بك، فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني تلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله، إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن أسس أساس ذلك وبنى علي بنيانه وجرى في ظلمه وجوره
عليكم وعلى أشيائكم برئت إلى الله وإليكم منهم وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي يكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة. وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب ثاري مع إمام هدى مع إمام مهدي ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقام هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكباد اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم الآن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقف هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. بنية سد مرتبة. اللهم الآن أول ظالمين ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين
وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. چه ظلمی کردن یا الله، یا الله. ظلمی که به حضرت زهرا رفت اگر بر روز وارد میشد مانند شب تاریک. معنای این جمله را فقط خود امام زمان میداند و ما فقط شنیدیم. یا مولاتی یا زهرا، السلام علیک یا ابا عبدالله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا الله، اللهم خص أنت أول الظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم العن الثاني والثالث والرابع. اللهم العن يزيد خامسا والعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. در سجده میخونیم. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم. الحمد لله على عظيم رضيته. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم البروج وثبتني قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهدهم دون الحسين عليه السلام. صلواتي وتعجيل ظهور الإمام الزمان. صلوات. الله.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وعظيمنا وحبيب قلوبنا وشفيع نفوسنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحاب المر الميامين. الحمد لله الذي جعلنا في المتمسكين بالولاية مولاي علي بن أبي طالب. أما بعد، فقد قال في كتاب مبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، عما يتساءلون عن النبأ العظيم. So, upon the recommendation of the organizers, they asked me to reiterate a lecture that I previously done. So I'm just going to recap the important points and then I'm going to move on from there. So, continuing from the previous lectures, we were discussing the purpose of our existence. Why are we here? For what were we created? Why did God create us and send us on earth? For what reason? That reason is singularly and solely to achieve Kamal. The reason for our existence, on earth is to achieve Kamal, or to achieve perfection, or to achieve excellence. They're all synonyms of the same thing, which is to achieve Kamal. How do you go about achieving this excellence or achieving this Kamal? So the way that the Urafa have set out to us to achieve this excellence is to be in pursuit of the 99 attributes of God. So for example, if God is Ar-Raziq, we need to do our best to be as generous as possible. If God is Al-Alim, we need to do our best to be as knowledgeable as possible. In pursuit of these 99 attributes of God, we can achieve Kamal by indefinitely. So our previous conversation was about how to practically go about attaining these 99 characteristics. So it's easier said than done than to say that, okay, we have these 99 characteristics, but how do you go about achieving them? If I tell you you need to be Al-Alim, how do I go about being Al-Alim? So we came to the conclusion that by following the example of the Ahlul Bayt, we can surely and practically achieve these 99 attributes and become in pursuit of them and ultimately achieve Kamal. So why do we claim that the Ahlul Bayt are the reason that if we follow the example, we will be able to achieve our reason of existence and achieve Kamal? What's the reason? So the reason is stated that they are masterful at the two most important sources of truth and knowledge that we have in the universe, which is the Quran and the Sunnah. So the Ahlul Bayt are the most skilled and are the most scholarly in these two, as we say in Farsi, manba, from the two sources of deen, the Quran and the Sunnah. But however, we must ask ourselves again, what makes the Quran the ultimate source of truth in the universe? We kind of blindly accept it. We don't question it anymore just because our forefathers in Majlis the Maulana said, and so on and so forth. We don't really question anymore as to why, if someone asks us, why do you believe that the Quran is the source of ultimate truth in the universe? What is our reasoning as to why it is the ultimate source of truth in the universe? So I dissected this topic into two branches. The first was a scientific analysis and the second was an Irfani analysis. So we'll briefly go through the scientific points, and then the point of today's lecture is to go through the Irfani points. So from a scientific perspective, the first aspect that I would like to discuss is the theory of Big Bang. Anybody who's studied science knows that from this point on, the beginning of the universe was from a small mass, and then that mass expanded to the universe that we have today. Before this point, say for example 200 to 300 years ago, there was no need in scientific terms for a creator, because they said that the universe was infinite. It always existed and it always will exist. If something is infinite, if something is a circle, there's no need for a creator. However, a gentleman by the name of Albert Einstein about 100 years ago introduced the theory of relativity. He stated that the universe is expanding. So this brought us to the conclusion that if the universe is expanding, there must have been a point from which it began. So from that point on, scientific analysis began as to how the universe was created and how it began. This is where we came to the theory of the Big Bang.
And now we refer to the Quran. أَوْلَمْ يَرَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كَانَتْنَا رَقْتًا. This is a very important point. Pay attention here. كَانَتْ رَقْتًا فَفَقَدْنَاهَا وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ وَكُلُّ شَيْءٍ حَيٍّ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ. So, in the Quran, it says, the translation of this ayah is, do not the disbelievers see that the heavens and the earth were a closed up mass, raqtan, and then we opened them out, and we made from water every living thing, or they then not believe. So raqtan in the Quranic ayat means a closed up mass or darkness. Open up any scientific journal or textbook that you will find in any of the schools that we study today. The origin of the Big Bang and the origin of the universe is always described as a mass that is closed and is dark. So 1,400 years ago, the Quran already described this in one of the ayah, and 100 years ago, scientists came and brought it to public eye. So rather than looking in the modern day scientists, we should look at our own sources, the Quran and the Hadith, for sources of ultimate truth. So this just goes to show that the Quran is a source of ultimate truth and of infinite truth, rather, and eternal truth. And for us to pursue excellence and pursue truth, we should rather refer to these sources and do the tafsir of them. So the next point that I would like to discuss is that, as I said, that I wanted to discuss this in two parts, the scientific and the Irfani, but in the interest of time, that's the only scientific example I will go across, and now we're going to move on to the Irfani branches of discussing as to why the Quran is a source of ultimate truth that we accept in the universe. So over the years, we've fallen victim to becoming so indoctrinated by culture that we've forgotten the true meaning and purpose of things. So because of culture over thousands and thousands of years, we've become so used to just listening to what our ulama say and what our parents say without accepting and without really understanding what the meaning behind it is. So for example, I say, why do you pray 5 times a day? What's the reasoning of praying 5 times a day? We don't have an answer. Why do we do ruku? What's the tafsir of ruku? We don't have an answer. We become so used to just blindly following and accepting that we no longer question as to why we do things. And everything in Islam has a zahiri meaning and a batini meaning as well. So it's quite absurd and it's quite bizarre that we no longer question these things. We just go on the zahir that we have to pray 5 times a day and we go on with that day. What's the batin? There's so much tafsir in the batin of prayer, in the batin of wudu, in the batin of tayammum, that is incredible that we don't go about it. So we're going to discuss one of the aspects today. Today we're going to be discussing wudu. We do it every day, 5 times a day before prayer we do wudu. But what does it mean? What does it represent? What's the purpose, meaning, and philosophy of this wudu? So we need to analyze how the spirit of our soul, of a human, can possibly grow by simply washing a few parts of our body. So when we say that the wudu makes our soul grow, how does it make our soul grow? By simply washing our face, washing our arms, washing our head, and washing our feet. How does this give rise to, as we say in Farsi, the rushd ruh? How does this give rise to the growth of the spirit, the growth of the soul? We're going to do this by a Irfani analysis. So, as I said before, in the Quran, everything has an outer or zahir appearance and an inner or batin appearance. So there's 2 appearances to everything. So we all know that the outer zahir appearance of what the wudu is. We wash our face, we wash our arms, we wash our hands, and we wash our feet. However, what's the batin appearance of the wudu? We never question these things. We just blindly follow, accept, and perform. The reality is that it's singular, but there's just 2 dimensions to it. But they're both equally important. So we need to ask ourselves a question. We begin with the washing of the face. So when we wash our face, what does this represent in wudu? The zahiri meaning, obviously washing our face, is getting water, putting on our face, wiping it from top to bottom. However, the batini meaning is much more beautiful. It means washing the face of the heart from all the worldly affairs. So whenever you wash your face in wudu, you're washing the face of your heart from all the dunya affairs. So this includes all of our prized possessions, all of our cars, all of our money, because it doesn't belong to us. We have nothing. When we say my car, my watch, my clothes, these things don't exist. Okay? So when we wash our face, in reality, we are washing the face of our hearts from all things that are related to the dunya. Nothing is associated to apart from God, and it also signifies the cleansing of the face of the heart of that which is associated without God. For example, the sun without Allah. So for example, when we see the sun, we just say the sun, we say it's the sun without Allah. But everything is intertwined with God. So everything is just a manifestation of God, manifestation of the kamalat of God. So for example, going back to the example of the sun, when we see the sun, we just say this is the sun minus Allah. We don't say this is the sun
My Ustad in Hausa, Dr. Sikali, used a wonderful example. He said, for example, if we were to walk into a clothes shop and we would see a hat, we would see shirt, we would see trousers, and we would see clothes among those lines. However, if a Sufi was to walk into the same clothes shop, he would just see thread. He would just see the underlying fabric of everything. He would just see thread. He wouldn't see a hat. He wouldn't see trousers. He wouldn't see a shirt. He wouldn't see everything. He'd just see thread. That's the point of view we should go in walking into our everyday life. Everything is a manifestation of God. Everything. When we look left, when we look right, and we have ayah Quran, which dictates this as well. وَلِلَّهِ الْمَشْرِقَ وَالْمَغْرِبِ فَأَيْنَمَا تَوَلَّوْا فَثُمَّ وَجْهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. And to Allah belongs the east and the west. So wherever you might turn, there is the face of Allah. That's the tafsir of this ayah. Wherever we look is the face of ayah. This microphone, this table, everything is a manifestation from the kamalat of God. So that's the point of view we need to look forward to. So coming back to the wudu, we need to refrain from a life of associating labels to things and to look towards the ultimate reality. And this is just the washing of the face. So the washing of the face represents washing the face of our heart from all things associated to the dunya. Now we move on to the rest of the wudu. The washing of the hands and the forearms. What does this mean? What's the representation of washing our hands and our forearms? We do it in 30 seconds, get water, wash our hands and forearms. However, what does this mean? What's the tafsir of this? What's the Quran within its infinite wisdom, the Prophet in his infinite wisdom? Why did he tell us to do wudu 5 times a day? And why did he tell us to wash our arms? The tafsir of this, it represents the cleaning of our hands from our good deeds and everything that we own. They are not our own doing. So when we wash our hands, we are washing everything away that is associated to us. Again, it's a reiteration of the previous point, but it's more to do with what things belong to you. That ultimately we have no possessions. Ultimately, we don't have anything that belongs to us. When you wash your hands, you're washing away everything that is arbitrary. Everything's for, again, your car, your clothes, all of these things you're washing away. And then we move on to the elbow joint. So the elbow joint represents all causes and effects. So the teaching of the teacher, the alarm bell of the car, all the causes that, for example, when the alarm bell of the car goes off, we go and we turn off the car. When, for example, the teaching of the teacher, that's a cause. We thank the teacher for his teaching. We thank the alarm bell for notifying us that the car is in trouble. However, we must bear in mind that these are not the true causes. The only true cause is Allah. So when we are doing wudu, we are washing away all of these causes, that the only cause is Allah, and apart from everything else, we should ignore, and the only true cause is Allah. Moving on from that, again, the ayat of the Quran states, we can refer back to Wajh Allah, and wherever we face from east to west, there is a representation of God. So moving on to the next part of the wudu, we will talk about the wiping of the head. So the head, as we all know, represents the intellect in scientific terms and in philosophical terms as well. So if there's anything left of our else tying us to dunya affairs after the washing of the face, after the washing of the arms, we wash it off with our head, and we wash it off with our we wash our head, and then anything that is related to ourselves. So for example, our ego. Our ego is the most difficult thing for us to be apart from. So when we wash our head, we wash off any remaining attachment to the dunya, if there is any remaining from the previous precautions. And we have a riwayah that says حُبُّ الدُّنْيَا رَأْسُ كُلُّ خَطِيئَةٍ, that the love for the dunya is the head of all evil. So this relates to the washing of the head in wudu. And the final step of wudu, of course, is the washing of the feet. So the feet are referred to by some urafa, by some mystics, as the faculty of knowledge, actions, and shahwa. So knowledge, actions, and shahwa, if these three faculties are tamed, and if these three faculties we know how to control them, then our life will be a life of kamal, and we'll be able to achieve kamal with ease. So when we wash our feet, this is what it represents. It represents the taming of the shahwa. It represents the taming of actions, and it represents the taming of knowledge. So when we wash our feet, these are the things that we call into place. So after that, the feet are also referred to as the places we go to. So when we wash our feet, we are also doing it in Farsi, as we say, jilogiri, from going to places, precautions, from going to places that are away from the rezayat of God, that are away from the places that God deemed fit. So when we wash our feet, this is the precaution we are taking. So every day when you do wudu, you need to keep these steps in mind, that when you wash your feet, what does this represent? When you wipe your feet, what does it represent? When you wash your head, what does it represent? Keep these points in mind and apply them in your everyday life.
So imagine the elevation of the soul just by repeating this ritual 5 times a day. This is just wudu. And if we do this ritual 5 times a day, imagine the elevation of the soul. And this is just for wudu again. Sayyid Khomeini rahmatullahi alayh, states that the ghusl has 150 batini meanings. The ghusl. So this is just the wudu. When we do the ghusl, this has 150 meanings that we are able to interpret. And then again, that's just ghusl. We can do tayammum, we can do eating and drinking. Everything has a zahiri meaning, which we are very acquainted with. However, we need to bear in mind that everything also has a batini meaning that we must apply to and we must pay attention to in order for us to achieve kamal. So that was the basic outline as to how we prove the ultimate truth of the Quran from the scientific perspective and now from the Irfani perspective. So when somebody asks us, or when we ask ourselves most importantly, as to why we believe that the Ahlul Bayt are the answer for us to achieve Kamal, we say because they are the most masterful upon approaching the Quran and the Sunnah. And then why do we say that the Quran is the most ultimate source of knowledge in the world? That we've gone through the points in scientific and Irfani. If we bear these points in mind, then without doubt, inshallah, we will surely achieve Kamal. That's the end of my lecture. Sallallahu Muhammad wa ala Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف مخلوقاته سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحاب الأخيار المنتجبين. وبعد فقد قال الحكيم في كتابه الكريم ومبرم خطابه العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأویلا. تاسعه حسینی خدمت همه عزیزان ایام سوگواری ابا عبدالله حسین و اصحاب و یارانش را خدمت همه تسلیت عرض میکنم. از خداوند منان برای همه عزاداران اجر و پاداشی مضاعف مسئلت دارم. امید است خداوند به برکت پیغمبر آل پیغمبر بلاها، گرفتاریها، مصیبتها، مرضها را از اهل عالم مخصوصا مسلمین و اهل ایمان دور بگرداند و خداوند همه ما و نسل ما و فرزندان ما و ذریه ما را عاقبت به خیر بگرداند. بین ما و نسل ما و ذریه ما با پیغمبر آل پیغمبر و قرآنی عظیم الشأن فاصله نیندازد. همیشه با پیغمبر آل پیغمبر و قرآن کریم باشیم. صلوات ختم بفرمایید. صل علی محمد و آل محمد عجل فرجه. آیه مبارکه را خدمت عزیزان قرائت کردم. خداوند در این آیه مبارکه و شریفه امر بسیار مهم را برای مسلمانان، کسانی که
قبول دارند قرآن عظیم الشأن را و پیامبر اکرم را به عنوان پیامبر و خاتم الانبیا میدانند، این دستور برای اینهاست. خداوند در این آیه مبارکه می‌فرماید که یا ایها الذین آمنوا، خطاب به کسانی که ایمان آوردین به پیغمبر، ایمان آوردین به این کتاب عظیم الشأنی که در میان ماست. و خطاب یا ایها الذین آمنوا مخصوصی مؤمنین اون زمان نیست. بالاتفاق همه مسلمان ها قبول دارند که خطاب قرآن و خطابهای قرآن کریم مشمول همه مسلمان ها می شود، چه مسلمانان اون زمان و چه مسلمانانی که بعداً می آیند تا برپایی روز قیامت و پایان عمر زمین. این خطاب شامل همه خواهد بود، مگر خطاب های خاصی که به قرائن خصوصیت اونها ثابت شود که این خطاب خاص است به اون کسانی که در اون دوره در کنار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم زندگی می‌کردند. در غیر اون صورت خطاب ها شامل همه مسلمانان در هر دوره خواهد بود. پس این خطاب هم به همه کسانی است که ایمان آوردند. یا ایها الذین آمنوا، کسانی که ایمان آوردند. اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. وظیفه ما را خداوند در این آیه مبارکه بیان میکند که خدا را اطاعت کنید، فرمان ببرید، هرچی خداوند فرمود بگویین چشم. خب به ما وقتی که ایمان آوردیم به خداوند و دستورات پروردگار عالم را اجرا کردیم، چی گفته میشه؟ عبد. به ما میگن عباد الرحمن، یعنی ما کسانی هستیم که پروردگار عالم را عبادت میکنیم، نماز میخوانیم، روزه میگیریم، حج میگیریم و سایر واجبات و اعمالی که در اسلام هست اینها را انجام میدهیم، میشیم عبد. عبد به کسی گفته میشه که تعبد داره، یعنی بدون چون و چرا قبول میکند. عبد به کسی گفته میشه که دستور مولای خود بدون چون و چرا قبول میکنه. در زمان سابق که قانونی کنیز و غلام بود و عبد و امه بود، اینها در مقابل مولای خود حق اعتراض نداشتند. مولا هرچی میگفت عبد و کنیز و امه باید اجرا میکرد. ما هم بنده هستیم و تابع دستورات پروردگار عالم و نمیتوانیم چون و چرا بکنیم. هرچی پروردگار عالم فرمود بگیم چشم، هرچی از دوست آید نیکوست. خب این وظیفه ما که بالاختصار عرض کردم. خدا میفرماید که از من اطاعت کنید، یعنی هرچی گفتم. خب گفتار پروردگار عالم از چی طریق به دست ما میرسد؟ میدانیم که از بدو خلقت انسان در زمین تا همکنون پیام‌های الهی توسط بندگان خاص خودش که ما به اینها انبیا علیهم السلام میگوییم، اینا واسطه هستند بین بندگان و بین پروردگار عالم که خداوند پیام‌های خود را، دستورات خدا میگه اطاعت کنید دیگه. این اطاعت ما از کجا به دست بیاریم؟ از طریق بندگان خاصی که خداوند اونها را مأمور کرده بر اینکه پیام‌های الهی و خدا را برای مردم برسانند. آخرین کسی که پیام را برای بشر میرساند و بعد از اون کسی دیگری پیام آور خداوند نخواهد بود، بالاتفاق بین همه مسلمین وجود نازنین خاتم الانبیا محمد صلی الله علیه و آله و سلم هست. و بلا فاصله خدا میفرماید که خب امر مرا اطاعت کنید. چگونه؟ چون خداوند
قانونش این گونه نیست که برای هر شخصی خداوند وحی بفرستد. چون این چیزی نیست. افراد خاصی را خداوند انتخاب میکند و از طریق افراد خاص وحی فرستاده میشود. پیام الهی بدون کم و کاست فرستاده خواهد شد، بدون کوچکترین نقصی، عیبی، لغزشی در رسیدن پیام برای مردم خواهد رسید. این پیام بلا فاصله بعد از بیان این کلام خداوند میفرماید که اطیعوا الرسول، بدون اطاعت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و یا سایر انبیای گذشته امکانی اطاعت پروردگار عالم موجود است؟ نه خیر. از هر کسی سوال بکنی، از هر عاقلی سوال بکنی، از هر مسلمانی سوال بکنی، آیا بدون اطاعت از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و بدون ارتباطی با پیامبر و بندگان خاص اطاعت خداوند میسر هست؟ نه خیر. خداوند هم حکیم است، سخن لغو نمیگوید. وقتی که به ما میگوید خداوند میفرماید که خدا را اطاعت کنید، حتما وسیله اطاعت را باید خداوند فراهم بکند. وسیله اطاعت انبیا و کتبی است که خداوند توسط انبیا برای بشر فرستاده. واضح است، خیلی میخوایم قدم به قدم پیش بریم قضیه واضح شد. خداوند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را وسیله رساندن پیامش برای مردم قرار داده است. به همین جهت چی میگیم؟ پیامبر میگیم یا پیغمبر میگیم. این دو کلمه به این معناست که پیامبر اکرم پیام خداوند را و دستورات خداوند را که واجب الاطاعه است به ما میرساند. خداوند فرمود مؤمنین خدا را اطاعت کنید، پیغمبرم اطاعت بکنید. و بلا فاصله بعد از اطاعت خداوند و پیغمبر کلمه دیگری در اینجا آورده می شود و اول الامر منکم، و کسانی که صاحبان امر شما هستند از اینا هم اطاعت بکنید. پس این سه مرتبه شد، خدا، پیغمبر، اول الامر. این سه مرتبه است. گفتیم که بدون نبوت امکان نداره که ما از خداوند اطاعت بکنیم و میرسیم بر این که بدون اول الامر هم امکان ندارد که ما از پیغمبر و از خدا اطاعت بکنیم. حالا خدمت شما عرض میکنم، آیه مبارکه بسیار واضح است. ما مسلمان ها موظف هستیم، چون صحبت من آنلاین پخش میشه، تعداد زیادی از برادران مسلمان ما میبینن، ما موظف هستیم در روز قیامت سوالات زیادی از ما خواهد شد. همه ما میدانیم روز قیامت روزش برابر است با 50,000 سالی روز دنیا. این 50,000 سال برای چیست؟ برای اینکه حساب کتاب بسیار زیاد است. از کوچک و بزرگ سوال می شود. از جمله از مسلمانان سوال می شوند چند بار قرآن خواندید، چقدر دقت کردید در آیات کریمه قرآن، از جمله در این آیه مبارکه. آیا سوال کردیم که اول الامر کیست؟ عرض کردیم که بدون پیغمبر اطاعت از خداوند ممکن نیست. بدون اول الامر اطاعت از پیغمبر و از خداوند هم ممکن نخواهد بود. حالا قرینه ای که من میارم، قرینه قوی که بعداً خدمت شما الان عرض میکنم، نشان میده وظیفه ما رو این آیه کریمه تعیین خواهد کرد. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَإِلَى الرَّسُولِ. خب خداوند میفرماید خب اگر شما اختلاف پیدا کردین، تنازع، نزاع، اختلاف، کشمکش، بگو مگو پیدا کردین، چی کار باید بکنین؟ این نزاع خودتان را چگونه ختم بکنین؟ نزاعی که متاسفانه قرن هاست بین مسلمان ها هست، این نزاع و کشمکش هست بین مسلمان ها. یک وقتی بی بی سی یک برنامه را پخش کرد و در اون برنامه یکی از صاحب نظران اسلامی که از برادران اهل سنت بود، ایشان دعوت کرده بود، از وطندارای ما بود، اسمش الان یادم نیست.
و سوالی رو مطرح کرد، متوجه ساخت به این برادری ما که در اونجا بود. سوال این بود که چرا قرآن به گونه نازل نشده که خیلی ساده باشه، همه مردم بفهمن، اختلاف ایجاد نشه. در واقع میگن که این قرآن فهمش سخت است و فهمهای مختلف، در نتیجه اختلاف ایجاد شده در بین مسلمان ها. میگفت مگر خداوند توانا نیست، قادر نیست؟ بله، خداوند قادر علی الاطلاق است، تواناست. پس میتوانست قرآن نازل کند که همه مردم یک رقم بفهمند، نزاعی نشود، کشمکشی بین مسلمان ها به وجود نیاید. خب این سوال است دیگه. حالا جوابی که ایشان داد جواب دیگری بود، ولی جوابی که من میدهم این است که هیچ کلامی را شما نمیتوانید پیدا کنید، هیچ کلامی را، هیچ سخنی را نمیتوانید پیدا بکنید، سندی را که اون سند 100% غیر قابل تعویل باشه. هیچ سندی را شما نمیتونید پیدا کنید. بالاترین سندهایی را که الان هم می‌نویسن، در سازمان ملل می‌نویسن، 100 تا کارشناس جمع میشن و خیلی دقت میکنن، به کل کلمات دقت میکنن، بعداً هم اختلاف در اون کلمات و مفاهیم به وجود خواهد آمد. هیچ سندی را شما پیدا نمیکنید که سند 1 صفحه باشه، چه رسه که چند صد صفحه باشه و در فهم اون اختلاف ایجاد نشود. خب بشر الان چی کار میکنه؟ در کشورها قانون اساسی دارن، قانون اساسی رو با دقت بسیاری اینا جور میکنن، تنظیم میکنن، سعی میکنن که این قانون اساسی واضح باشه، روشن باشه و قابل تعویل زیاد نباشه، ولی امکان نداره چنین چیزی. بعد چی کار میکنن؟ یک گروه دیگر رو درست میکنن که این گروه موظف است برای توضیح اون سوالاتی که پیش میآید. گاهی نظام میشه، مجلس یک گونه برداشت میکنه، دولت یک گونه برداشت میکنه از قانون اساسی. وقت نزاع بین کی موجود میاد؟ پارلمان و بین دولت و حکومت نزاع به وجود میاد. یکی میگه بله قانون اساسی چنین میگه، دیگری میگه قانون اساسی چنین میگه. اینجا چیکار میکنن؟ در بعضی کشورها محکمه است، دادگاه عالی هست، به دادگاه عالی ارجاع میدن، دادگاه عالی در نتیجه رأی خود را صادر خواهد کرد در این نزاع، یا به این طرف یا به اون طرف، قضیه حل خواهد شد. حالا در این آیه مبارکه خداوند فرموده که اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، صاحبان امرتان، فان تنازعتم فی شیء فردوه الی الله و الی الرسول. اگر در چیزی نزاع کردین این را برگردانین به پیغمبر، به خداوند پیغمبر. سوال اینجا سوال بسیار مهم، سوال بسیار اساسی و سوال بسیار مهمه که عزیزان ما توجه بکنن. خب خداوند الان با ما حرف میزنه؟ نه خیر. ما میتونیم با خدا حرف بزنیم؟ بعد از اینکه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از میان ما رفت دیگر وحی قطعا نازل نمیشود. پس وسیله ما نداریم که با خدا حرف بزنیم تا نزاع خود را برگردانیم به کی؟ به خدا. بگیم خدایا ما از تو سوال میکنیم، در این مشکل چیکار بکنیم؟ این نیست. و الی الرسول، یا ما نزاع خود برگردانیم به پیغمبر. الان پیغمبر وجود داره، ما میتونیم با پیغمبر صحبت کنیم، سوال کنیم؟ نه خیر، چون این چیزی هم ممکن نیست. پس اینجا علیاذ بالله علی الظاهر اون چی که الان ما مسلمان ها باور داریم بر اون، در اینجا تناقض به وجود میاد. خداوند به ما چیزی را امر میکنه که امکان نداره. نزاع خودتان، کشمکش خودتان را برگردانیم به خدا و با پیغمبر. نه ارتباطی با خدا ممکن است، نه ارتباطی با پیغمبر ممکن است. خب پس مشکل خواهد شد. مشکل حلش از کجاست؟ و اولی الامر منکم، برگردانین به اولی الامر خودتان. خب حالا اگر ما اولی الامر، هر کسی رو که مسلمان ها انتخاب کردن اولی الامر بدانیم، خب این مشکلش اینه که اون اطاعتی از پروردگار عالم انجام نخواهد شد. وقتی ما میتوانیم مطمئن شویم که از پروردگار اطاعت کردیم که
100% بدانیم که این شخصی که اولی الامر ماست او دستوراتش، حرفش، سخنش مطابق با حرف خداوند است. برای اینکه الان ما 100 تا تفسیر داریم از قرآن کریم، شاید 1000 تا تفسیر داشته باشیم از قرآن کریم و تفاسیر مهم مسلمان ها حداقل 100 تا ممکنه باشه. پس نتیجه میگیریم که این اولو الامر باید افراد خاص باشند و این افراد خاص هستند که میتوانند وسیله باشند برای اطاعت ما از پروردگار عالم. امام حسین علیه السلام را ما یکی از این افراد میدانیم. معتقد هستیم که خداوند امت اسلامی را رها نکرد، بلکه بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مردم را متنعم کرد به نعمت امامت که بعد از پیامبر اکرم دست مردم کوتاه نباشد و ارتباط مردم با پروردگار عالم برقرار و اطاعت مردم 100% باشد و قطعی باشد. پس غیر از این راه دیگری وجود ندارد. اگر راه دیگری وجود دارد، دوستانی که بعداً شاید در یوتیوب صحبت‌های مرا ببینن، ما خواهش میکنیم که ما را هم راهنمایی بکنند که اگر راه دیگری برای حل این سوره آیه مبارکه وجود داره که ما هم انشاءالله آگاه شویم از این. صلی الله علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائک. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآل الطيبين الطاهرين المعصومين. خوشنودی پیغمبر، آل پیغمبر، همه انبیا، پدران و مادران انبیا و همه اموات و گذشتگان ما، اموات این جمع و اموات صاحب خانه صلوات ختم بفرمایید. اللهم صل علی محمد. بر محمد و آل محمد صلوات الله. اللهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. همه با هم میخوانیم. سلام می‌دونیم آقای امام زمان جلال الله فرجه الشریف، خدا با آبروی حضرت زهرا و حسین شریف یا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي عظم البلاء وغرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وإليك المشتكى يا صاحب الزمان وإليك المشتكى وعليك المؤول في شدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم. يا الله بأقدم سيد الشهداء وريش برغونك يا الله وعرفتنا بذلك منزلتهم. يا الله خودت از درد دلم با خبری ضروری انسان خودت میدانی وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا البصر أو هو أقرب. يا محمد
خواندن نباشد. ای دوستان و محبین و عزاداران سید الشهدا، به کلمه این دعا توجه کنید. یا الله واکفیانی فإنکما کافیان وانصرانی فإنکما ناصران یا مولانا یا صاحب الزمان. الغوث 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 أدركني الساعة الأجل يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطيبين من الطاهرين. أي داغدار أصلي روضها بيا صاحب عزاي ماتمي كرب بلا بيا تنها أميد خلق جهان يا ابن فاطمة. أي منتهى آرزوي أولياء بيا أي منتهای آرزوی انبیاء بیا. بالا گرفته ایم برای دو دست را. ای مرد مستجاب قنوت و دعا بیا. آقا جان اگر ما گناهکاری و معرفت شما را نداریم، دست به دامن شما نشدیم، 1187 سال در غربت به سر میبری. آقا جان خودت که میدانی غربت امام علی و امامان و جد بزرگوار و اجداد طاهرینت را و مظلومیت خودت را. آقا جان خودت دعا بکن. آقا جان خودت دعا بکن. اون شبی که در مسجد کوفه اما یجیب کی بخوانی و دستور بیاید. اما یجیب مضطر اذا دعاه و یکشف السوء. اما یجیب مضطر اذا دعاه و یکشف السوء. اما یجیب مضطر اذا دعاه و یکشف السوء. فهمیده ایم به همه دنیا غریبه دیگر به جان مادرت ای آشنا بیا. از هیچ کس به جز تو، از هیچ کس به جز تو نداریم انتظار. ای وای ای خدا بر دستهای توست فقط چشم ما بیا. هفته به هفته میگذرد به آخران تو یا صاحب سال. پس لا اقل به حرمتی خونی خدا بیا. ما میدانیم آقا خودتم خیلی دوست داری بیایی. حق با حق ظاهر شد و ظاهر شود و باطل نابود. ای کاش می آمدی و می گفتی قل جاء الحق و زهق الباطل ان الباطل کان زهوقا. یا الله یا الله بیش از 1000 سال تو خون گریه کرده ای. انسان 187 سال از غیبت امام زمان، از غیبت صغرا و کبرایان
حضرت میگذرد. ای خون جگر، ای خون جگر، ای خون جگر از قامتی زینبیان، اون خون جگریه که خودت فرمودی در زیارت ناحیه بجای عشق خون گریه میکنی یا صاحب الزمان، جان عالم بفدایت یا صاحب الزمان. از هجر تو طبیعت ما گریه میکند، چشم تمام آینه ها گریه میکند، چشم انتظار آمدنت شیر خاره است. یا علی الاصغر، یا علی الاصغر، یا علی الاصغر، یا علی جان، یا علی جان. با خدا مردم حرفایی که آجا گفت دلم را آرام کرد. دوتا مجلس شما تشریف نداشتین، خدا میداند از درد دلم که خدا چقدر حق و باطل قاطی شده. بعد الحمدلله خدا را شکر همچون سید عالم در بین ماست، خدا حفظش کنه. دوتا سخنرانی داشت درباره اسمت انبیا و 12 امام 14 معصوم، سخنرانی داشت در اثبات وجود مقدس امام زمان. دلم را آرام کرد. مردم شما را به خدا قسم میدم اگر خدا را میشناسید با خطبه قدیر بشناسید. شما را قسم میدم به حرمت خون سید الشهدا اگر خدا را معرفی میکنید با خطبه امیر المؤمنین اولین خطبه اش معرفی کنید. مردم اگر خدا را معرفی میکنید با دعای صباح امیر المؤمنین که تاریخ سندش دقیق رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در 11 ذی‌الحجه فرمود با زبان مبارکش و امیر المؤمنین نوشت. این یادگار از دعاهای مشهوری که شیخ عباس قومی رحمت الله علیه در مفاتحه آورده. اولین دعای مشهور قبل از دعای کمل با این دعا خدا را معرفی بکنید. مردم شما را قسم میدم با خطبه حضرت زهرا خدا را معرفی بکنید. صلی الله علیک یا مولاتی یا فاطمه الزهرا. عرفان عرفان محمد و آل محمد است یا صاحب الزمان. برپا شده حسینیه گریه ها بیا. آقا به این مجلس امام نظر کن. در زیارت روز جمعت میخوانیم السلام علیک یا عین الله فی خلقه. حضرت ما را اینجا میبیند. آقا به لطف و کرم و احسان خودت آقا به این مجلس امام نظر کن. دلای تاریک ما را روشن کن یا صاحب الزمان. برپا شده حسینیه گریه ها بیا. حسینیه گریه ها بیا. بر روی چشمهای تر از اشک ما بیا. شالی عزای تو به عزایم نشانده است ای خدا. وقتی عزایمون شده صاحب عذابیا. این سستی و به حالی ما که میبینیم این از غیرت ما نیست که به این مجلس ها من خودم را میگم حتما با دعا و نظری لطف امام زمان و خیرات سری وجود مقدسش است. اگر ما همه چی همی بودیم 313 نفر تا هنوز چرا پره نشده. این از دعا و لطف حضرت است.
از خیرات سر امام زمان است یا صاحب الزمان از معرفت الهیم و از مصلحتی برم تازه رو شوم ز قدومی شما بیا یادش بخیر صحن رضا زار بیزدم یا زامی ما خراسان یا فارسی ها زیادتر به امام زمان به امام رضا احساسی همسایگی داریم یا زامی یا الله آقا نشستم دمی ایوانی تلابیا صلی الله علیک یا بقیت الله همه جا هر کس صدای و میشنود این آقایی که حادی از طرف خداست صدا بزنید یا صاحب الزمان الغوث الامان به خدا قسم با تمام اطمینان میخورم اگر از این حالا تا وقت نمازم صدا بزنیم ضرر نکرده اید مگر نشنیده اید ذکر علی عبادت اگر ذکر امام علی علیه السلام عبادت است ذکر امام زمان من عبادت است از قرآن برای شما بگویم دومین آیه سوره مبارکه انفال اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولی وقتی امام زمان صدا میزنیم ببینید دلایش وجلت قلوبهم دقرقون میشه یا نمیشه بسم الله الرحمن الرحیم انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آیاته زادتهم ایمانا وعلى ربهم يتوکلون پس ذکر امام زمان ذکر خداست و عبادت از دل و با اطمینان کامل ذکر را بگویم و قلب ما دگرگون شود و از تاریکی به نور یا صاحب الزمان الغوث الامان بسرعی صدا را بیشتر و امام زمان اللهم لقني حجتي يوم ألقاك وأطلق لساني بذكرك صدوا بزنين امام الزمان يا صاحب الزمان الغوث الأمان يا صاحب الزمان الغوث الأمان يا صاحب الزمان الغوث الأمان ألا متوسل مشم بجوان الرشيد سيد الشهداء عليه السلام علي الأكبر حضرت علي عليه السلام علي الأكبر شبيه أشبه الناس برسول الله أي خدا حضرت سید الشهداء می فرماید وقت ما یاد رسول خدا می کردیم وقت قامتی علی اکبر نگاه می کردیم ای خدا این علی اکبر نه تنها صورتش حرکات و سکنات را رفتن و صحبت و همه خصوصیات پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم را داشت این جوان رشیدی امام حسین علیه السلام در روز عاشورا اولین کسی که از بنی هاشم برای اجازه میدان رفت خدمت سید الشهداء همه اصحاب نگذاشتن اهل بیت قبل از اونا به میدان برود همه جانشان را بذل
رو بخشش کردن. همچنانی که در زیارت عاشورا دستش خواندیم الذین بذلوا مهجهم دون الحسین علیه السلام، جانایش را فدا کردند و رفتند. نوبت رسید به بنی هاشم، حضرت علی اکبر خدمت بابا آمد. همه کس که می آمد، همه سربازان و یاران سید و شهدا امام حسین علیه السلام با تعلل اجازه میدان میداد. اما دیگر گوشش که وقت آمد بدون تعلل علی را اجازه میدان داد. یا حضرت ابراهیم چه راز رمز تو، قربانی از حضرت اسماعیل و این قربانی علی اکبر و سید و شهدا در صحرای کربلاست. امام زمان بیاید و تفسیر کند. حضرت از بابا از دنبال حضرت علی اکبر نگاه معیوسانه کرد. حضرت علی علیه السلام رب میدان جنگ نمایان کرد. حالا با چند تا اشعار دست به دامنش میشمون. حضرت را برای دستگیری دنیا و آخرت و قبر قیامت خود صدا میزنیم و برای معرفت امام زمان و قد و قامت علی اکبر قسم میدیم خدایا معرفت و اطاعت امام زمان به ما عنایت بفرما. خسته دل ایش اشعار رو زمزمه دل هر دوست و محب و عزادار. خسته دل از رنج هجرانیم در را باز کن. هر که هستیم از محبانیم در را باز کن. لطف و احسان بر ضعیفان عادتی دیرین توست. مستمند و بس پریشانیم در را باز کن. بارگاهت باب رحمت کربلایت جنت است. تا به کی در پشت درمانیم در را باز کن. آقا جان اربعین را باز کن، را باز کن از گوشه و کنار عالم در این ایامی که راه بسته و دلها خیره گرفته است. خیلی شوق و دیدار و زیارتی زیر مبارک و دعا برای ظهور تحت قبه یا نظرت آرزوی همه است. یا الله بارگاهت باب رحمت کربلایت جنت است. تا به کی در پشت درمانیم در را باز کن. گر فراق تو مجازاتی گناهکاری ماست آی خدا. گر فراق تو گفتم که این زمزمه دل کل گفتم بالخصوص خودم. گر فراق تو مجازاتی گناهکاری ماست. حالیا دیگر پشیمانیم در را باز کن. همه صدا میزنیم حسین جان، حسین جان، حسین جان، حسین جان. حضرت علی اکبر علیه السلام رفت به میدان جنگ نمایان کرد. حضرت برگشت. روایت های مختلفی وجود دارد. از یک قول روایت حضرت آمد به بهانه آب از بابا خواست. حضرت زبانش بزرگی زبانی حسین خوشتر از زبان سید و شهداست. اما روایت های دیگری هم وجود دارد که شاید همه ما درست باشد. میگه آقا سید و شهدا دلش خیلی میخواست یک بار دیگه ولی یک لیلا سلام الله علیه گفت برو داخل غیبه دعا بکن علی اکبر یک بار دیگه بیاید ببینی روی ماه روشنو. یا الله حضرت بی بی جان مادر
آخریم کردونم ای وای در نگذر که حضرت علی اکبر بوار صدا زد یا بطرگی حضرت سید الشهدا خودش را به جهان رسوند آی خدا آی خدا حضرت زینب سلام الله علیها و یاری سید الشهدا شتاب میدانیست امام حسین جار داره تا رسیدن به علی اکبر چند بار به زمین حضرت زینب آمد آقا وقت رسید بر والدی متعقد شده علی اکبرش بند دلش یادگار رسول خدا سر مبارکش و بشاری مبارکش را بر فرق و سر حضرت علی اکبر گذار خون فارمی کرد از خون سر علی اکبر علیه السلام سر صورت و ریشای مبارک سید الشهدا خونین شد با تأخیر سر مبارکش وقتی بلند کرد ریشای مبارکش خون علی اکبر می چگید ای وای بدن اونقدر قدر شده که حضرت عبایش را بفراشت صدا زد ای جوانانی بنی هاشم بیایید علی را برداری خیمه رسانید اللهم الان اول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك اللهم العن العصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابت على قتله اللهم العنهم جميعا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون بجوانی بشهادتی علی اکبر خدایا پروردگار به زور امام زمان تأجیل بفرما من شیعان و دوستان و محبین و منتظرین امام زمان نازل کرده اند همه عالم از روز عاشورا تا 40 زیارت سید الشهدا و دعای فرج را بخوانند برای فرج امام زمان و منتقین خون سید الشهدا انشاءالله زیارت این روزی جهلو کربلا باشیم یا الله به حق سید الشهدا و علی الاکبر یا الله یا رب الحسین به حق الحسین اشف صدر الحسین بظهور الحجه یا رب الحجه به حق الحجه اشف صدر الحجه بظهور الحجه پروردگارا یا الله از این مجلس ما همه اموات ما در گذشته و استادا کسانی که ما را به این راه یا الله در این مسیر یاری کردن و هدایت کردن با دعای حضرت زهرا سلام الله علیها و خود شخص امام زمان عجل الله فرجه و شرف خدایا همه اموات ما را ببخش بیامرز یا الله دستش از دنیا کوتاست و از رازه ها یا الله بهره‌مندشون بگردان آن اولاد ما را معرفت و اطاعت امام زمان قرار نصیبشان و رزق و روزیشان بگردان یا الله یا الله لین قلبی لولی امرك یا الله بدم سید الشهداء اللهم صل على محمد و آل محمد خوشنود روح پاک مطهر آقا سید الشهداء حضرت آدم صفی الله حضرت حوا مادر ماست سلام الله علیها همه مؤمنین و مؤمنات پیغمبران امامات جمع باقی شهدا مؤمنین و مؤمنات اموات صاحب خانه رحم الله من قرأ الفاتحه مع الاخلاص والصلوات أحسنت.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن أمير المؤمنين عليا ولي الله أشهد أن أمير المؤمنين عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين اللهم صل على محمد